و آمریکا برای نشان دادن عزم و صداقت خود در این مسیر جدای از توقف تحریم‌ها به ملت ایران باید احترام بگذاره و شرایط لازم برای تأمین حقوق ملت ایران رو فراهم بکنه. رئیس جمهور اون بیانی که کردن گفتن من اگر احساس بکنم منافعی برای مردمم تأمین میشه. ما در حال حاضر هیچ کدوم از این شرایط رو برای یک دو جانبه مهیا نمیبینیم. البته ما تحت تحریم، غیر از این که تحت تحریم باشیم، ما یک بار تحت تحریم مذاکره کردیم، دیگه تحت تحریم مذاکره نخواهیم کرد. اگر ترامپ این اقدامات رو ضروری میدونه، اقداماتی که ما ضروری میدونیم که بتونه اعتماد رو به ما باز بگردونه و احترام بذاره به ملت ما، اینها رو انجام بدن، به هر حال همون چارچوب‌های قبلی به قوت